3 اشتباه مرگبار که هنگام خرید ملک نباید انجام بدید. اشتباه اول، مقایسه نکردن قیمت‌ها و بررسی نکردن بازار. خیلی از خریدارا وقتی به دنبال ملک میرن، اولین چیزی که براشون مهمه پیدا کردن خونه است که قیمت مناسبی داشته باشه. اما نباید فقط قیمت و ملاک قرار بدیم. قبل از هر چیزی باید به این نکات توجه کنیم. قیمت تو هر منطقه متفاوته. حتی ممکنه 2 تا خونه با ویژگی‌های مشابه تفاوت قیمت زیادی داشته باشن. چرا؟ چون قیمت‌ها تحت تاثیر عواملی چون موقعیت مکانی، امکانات منطقه و پیشرفت این منطقه است. برای اینکه از قیمت واقعی ملک مطمئن بشی، باید بازار منطقه رو بررسی کنی که آیا قیمت‌ها در حال کاهش هستن یا افزایش؟ آیا منطقه‌ای که در اون قصد خریداری در حال رشد یا روند نزولی داره؟ خب چطور میتونیم این اشتباه اصلاح کنیم؟ قبل از خرید حداقل از 3 تا 5 ملک مشابه تو اون منطقه بازدید کنید و قیمت‌ها رو مقایسه کنید. همچنین به نظر افراد محلی توی اون منطقه حسابی توجه کنید. دومین اشتباه، نداشتن بررسی حقوقی ملک قبل از خرید. آیا شما قبل از خرید ملک از اعتبار مالک مطمئن شدید؟ آیا از وضعیت مالکیت ملک اطلاع دارین؟ خیلی از خریدارای ملک بدون بررسی دقیق مسائل حقوقی اقدام به خرید میکنن. به طور مثال، ملک دارای بدهیه. برخی از املاک ممکن درگیر مشکلات حقوقی یا مالی هستند که بعد از خرید برای شما دردسر ایجاد میکنن. دومین مورد، ارثی بودن ملک. ممکنه ملک از یک وارث به فروش برسه و هنوز مسائل حقوقی درباره اون حل نشده باشه. سومین گزینه، موافقت‌های قانونیه. آیا ملک داره مجوزهای لازم برای ساخت و ساز هست؟ آیا هیچ گونه نقص قانونی توی این مورد وجود نداره؟ چطور میتونیم این اشتباه‌ها را اصلاح کنیم؟ قبل از خرید ملک مشاوره حقوقی بگیرید و از صحت اسناد و مدارک اطمینان حاصل کنید. این اقدام میتونه شما را از مشکلات حقوقی احتمالی نجات بده. اشتباه سوم، عدم توجه به وضعیت منطقه و امکانات محلیه. خرید یک خونه خوب فقط به خودتون بستگی نداره، بلکه باید وضعیت منطقه و امکانات اطرافش هم در نظر بگیرید. برخی از نکاتی که ممکنه نادیده گرفته بشه، دسترسی به حمل و نقل عمومی، امکانات محلی، آینده نگری منطقه. چطور میتونیم این اشتباه اصلاح کنیم؟ قبل از خرید منطقه را از نزدیک بررسی کنیم. آیا مناطق تجاری، مراکز تفریحی، مدارس و امکانات پزشکی تو نزدیک شما هستند؟ به خاطر داشته باشید که خرید خونه توی منطقه‌ای با امکانات کافی زندگی شما را راحت میکنه. به یاد داشته باشید که خرید ملک یک سرمایه‌گذاری بزرگ و باید توی این مسیر از اشتباهات رایج دوری کنید. این پست رو لایک کنید و سیو کنید و بفرستید برای هر کسی که میخواد آپارتمان بخره.